دوستای عزیزم سلام، روزتون بخیر. به کانال من خوش اومدین. امروز میخوام طرز تهیه این کاپکیک های شکلاتی فوق‌العاده زیبا و خوشمزه رو بهتون آموزش بدم. بریم که با هم شروع کنیم. در ابتدا 2 عدد تخم مرغ رو داخل ظرفمون میریزیم و به اندازه 1 قاشق چایخوری وانیل بهش اضافه میکنیم. و 3/4 لیوان شکر به موادمون اضافه میکنیم و خوب هم میزنیم. این مرحله از کار رو تا جایی ادامه میدیم که یه مایع کاملا سفید و خامه شکل رو بتونیم تهیه بکنیم. این مرحله از کار رو برای اینکه شما عزیزان خسته نشین من رو دور تند گذاشتم، ولی حدود 5 دقیقه کاملا باید هم بزنیم. حالا به اندازه 1 فنجون شیر و 1 فنجون سرخالی روغن مایع رو به موادمون اضافه میکنیم و یه دور کوچولو هم میزنیم. توی این مرحله از کار از یه صافی کمک میگیریم. 2 لیوان آرد، 1 قاشق غذاخوری پودر کاکائو و 1 قاشق غذاخوری پکینگ پودر رو از صافی رد میکنیم و به موادمون اضافه میکنیم و با همزن خوب هم میزنیم. توی این مرحله از کار هم لطفاً عجله نکنین و با حوصله خوب به هم زدن ادامه بدین. حتی اون موادی که به کنارگوشای ظرفتون چسبیده رو به کمک همزن به مایعتون اضافه کنین تا یه مایع صاف و یه دستی رو بتونین تهیه بکنین. حالا همزن رو کنار میذاریم و هر مقدار که دوست داشته باشین شکلات چیپسی میتونین به مایعتون اضافه کنین که من تقریباً 2 مشت به موادم اضافه کردم و با 1 قاشق هم میزنیم که غلظت مایع رو از نزدیک بهتون نشون میدم. حالا از یه قیف کمک میگیریم و حتما باید سر قیفتون رو با یه کش کوچولو ببندین تا وقتی که مایع رو داخل قیف میریزین موادتون بیرون نریزه. از این مقدار مایعی که ما آماده کردیم 12 عدد کاپکیک میتونین تهیه بکنین. حالا قیف رو با احتیاط بلند میکنیم و سر قیف رو که بسته بودیم به آرومی باز میکنیم و 2/3 کاپکیک هامون رو با مایعمون پر میکنیم. بعد از اینکه همه کاپکیک ها رو پر کردین در فری که از قبل گرم کردیم در دمای 180 درجه به مدت 25 دقیقه میذاریم تا کاملا بپزه. کاپکیک های ما آماده است، فوق‌العاده عالی و خوشمزه. بعد از اینکه کاپکیکاتون خنک شد میتونیم به کمک یه مقدار شکلات صبحانه مثل ویدیو اونا رو تزیین بکنیم که فوق‌العاده عالی و خوشمزه دیده میشن. واقعا عالی به نظر میرسن. کاپکیک های ما آماده است، فوق‌العاده عالی و خوشمزه
که بچه‌ها واقعاً عاشقش میشن. حالا از نزدیک بهتون نشون میدم که چقدر عالی و خوشمزه به نظر میرسه. خیلی به راحتی میتونین از کاغذش جدا کنین. یه کاپ کیک فوق‌العاده خوشمزه و عالی که حالا بافت داخلیش رو هم از نزدیک بهتون نشون میدم. یه بافت فوق‌العاده و شکلات چیپسیایی که داخل کیکمون اضافه کرده بودیم یه طعم فوق‌العاده‌ای به کاپ کیک هامون میده. فوق‌العاده نرم و خوشمزه. ممنون که این ویدیو رو تماشا کردین. اگر پسندیدین لطفاً لایک و سابسکرایب فراموشتون نشه و توی کامنت ها منو از نظراتتون مطلع کنین. ممنون. خدا نگهدار.